یکی از سروده های ناب مرحوم قهار آسی را براتان به خوانش میگیرم که میگه: شب را گریستیم سحر را گریستیم، ما گام گام راه سفر را گریستیم. وقتی که میزدند سپیدار باغ را، ما یک به یک صدای تبر را گریستیم. دست و دهان بسته به فریاد آمدیم، یعنی تمام خون جگر را گریستیم. در سرزمین حادثه و دار بست شعر، روز و شب سیاه هنر را گریستیم. بر آستان آتش و خاکستر مراد، آیینه دار و آینه گر را گریستیم. بار ز مرگ و میر که فارغ شده ما، ده و دیار خاک بسر را گریستیم. مضمون گریه کم نشد از دور و پیش ما، هر چند که بلا و بتر را گریستیم.